عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه دوستان. در خدمتتون هستیم با تحلیل هفته پیش رو از دوتا شاخص داو جونز و راسل. خب این دوتا شاخص بازار بورس امریکا خیلی با هم یک کورولیشن خیلی نزدیک به همی دارن و تقریبا اکثر حرکاتشون دقیقا مثل S&P 500 و شاخص نزدک خیلی با هم شباهت دارن. توی سبک و سیستم و ستاپی که ما کار میکنیم معمولا داو جونز و راسل رو با هم دیگه میسنجیم و شاخص نزدک و S&P 500 رو با هم دیگه. خب توی هفته‌ای که گذشت یک هفته تقریبا میشه گفت رنجی بود برای داو جونز و حرکات مشخصی رو نداشت. یعنی اگر ما می اومدیم روی داو جونز دنبال یک کندل اکسپنشن بودیم، میبینید که هیچ کدوم از این کندل ها برای ما یک بایوسی که کندل اکسپنشن رو به ما نشون بدن رو در واقع نداشتیم و بجز این کندل روز تقریبا 5 شنبه 19 فوریه که اونم در واقع تارگت این پایین رو نداد و در واقع کندل سوینگ سوم بود رو به پایین و اکسپنشن خودش هم کامل نکرد رو یه معامله سل روش تقریبا میتونستیم بگیریم. اما میبینید که یه حرکاتی بود که در واقع بین این سل ساید لیکویدیتی و این FVG قیمت کاملا داشته رنج میزده و کاملا مشخصه که ما نتونستیم از 50% FVG رو به بالا حرکت کنیم و نتونستیم که این سل ساید این پایین رو بگیریم. اگه شما نگاه کنید میبینید که 17 فوریه در واقع یعنی روز سه شنبه نزدیک شده، گرفته نشده، اومده داخل رنج کندل. دوباره روز چهارشنبه رفته داخل 50% FVG، اومده داخل رنج کندل. روز پنجشنبه در واقع یک چرخشی داشته رو به پایین ولی دوباره این کف گرفته نشده، این کف هم گرفته نشده و روز جمعه که دیگه این کف گرفته شده و بالا اینجا اصلا کلوزی نکرده. یعنی خیلی کندل های در واقع بی تصمیم و کندل هایی که نمیشه ازشون یک بایوسی رو دریافت کرد که با اطمینان و با احتمال برد بالا بتونید شما یک کندل اکسپنشن رو در واقع تاییدیه بگیرید و ترید بکنید. خب یه بزرگی میگفت که شما ازش پرسیده بودن که شما کی اون مهارت معامله کردن و به اون سوددهی مستمر رسیدید؟ میگفت من وقتی ترید نکردن رو یاد گرفتم اون موقع ترید کردن رو یاد گرفتم. یعنی یک جمله‌ای که کتاب ها میشه در موردش نوشت. میگه وقتی من ترید نکردن رو یاد گرفتم اون موقع ترید کردن رو یاد گرفتم. شما بعضی مواقع باید این رو بدونید که ترید نکردن یعنی سود و دقیقا این مثالی که روی داو جونز و شاخص راسل تو این هفته ما دیدیم در واقع همین رو یادآور میشه. خب اگه شما راسل رو هم نگاه کنید، روز دوشنبه که اصلا یک کندل تقریبا کانسولیدیشن و بدون تصمیمی بوده، روز سه شنبه اومدیم کف روز دوشنبه رو گرفتیم و داخلش کلوز کرده. روز چهارشنبه که باید یک اکسپنشن قوی میداد و در واقع کندل سوم سوینگ بود، میبینید که بالا رفته ولی دوباره ریورس شده، اومده داخل کندل روز قبلی اینجا کلوز کرده
خب اینجا دیگه بایاس رو برای ما بی‌معنی میکنه، یعنی شما یک چرخشی انجام داده ولی اکسپنشن خودش رو به بالا کامل نکرده. اگه کلوز اینجا میداد شما بایاستون واسه روز پنجشنبه این بود که در واقع به سمت این بای ساید حرکت خودش رو در واقع ادامه میده، ولی میبینید که ریورس کرد، اومد داخل رنج کندل قبلی، برگشت کلوز کرد و کندل بعدی هم در واقع خیلی کندل بی تصمیمی، یک کندلی بود که اومده کف این روز رو گرفته و یک کلوز خیلی ضعیفی اینجا زده با شادوهای بلند. روز جمعه هم به همین شکل بوده، شادو پایین بسیار بلند رفته، این بای ساید رو، این سقف روز چهارشنبه رو گرفته، یعنی جمعه رفته کف سقف روز چهارشنبه و سقف روز پنجشنبه رو گرفته، ولی باز دوباره ریورس کرده و یک کندل کاملا بی تصمیم و کانسالیدیشن رو اینجا در واقع برای ما ایجاد کرده. خب توی شاخص راسل هم نگاه میکنید که کاملا بازار بین این سقف چهارشنبه که گرفته شده و این کف چهارشنبه که اینجا گرفته شده، هر دوتا یک بایوس در واقع بی‌معنی رو به ما میده. یعنی ما روز دوشنبه نباید دنبال ترید کردن در شاخص راسل باشیم، چون کاملا مشخصه شما نمیتونید رو به بالا ترید کنید نه رو به پایین. باید صبر کنید تا تکلیف این دوتا سقف برای ما مشخص بشه و یک کلوز و یا یک در واقع یک کلوز قوی بالای این یا پایین این کف ما ببینیم و حرکت قیمتی رو به سمت این سل ساید لیکویدیتی یا این بای ساید لیکویدیتی در واقع در روز سه شنبه و چهارشنبه بتونیم تشخیص بدیم و ترید بکنیم. پس پیشنهاد من واسه هفته آینده روی راسل این هستش که شما صبر کنید تا کندل روز دوشنبه تکلیفش مشخص بشه. در این حالت اصلا شما نباید تریدی رو انجام بدید. خب یک SMT ما اینجا بین در واقع کف جمعه و کف پنجشنبه 19 و 20 فوریه اینجا تشکیل شده که این نشانه در واقع چرخش قیمت هستش. پس احتمال میدیم که روز دوشنبه در شاخص داو جونز ما اگه بتونیم بالای این اوپن روز 19 فوریه یعنی پنجشنبه ما اینجا یک کندل قوی به سمت بالا داشته باشیم و سوینگ خودمون رو تکمیل کنیم و بیاد بالای این 50% FVG یک کلوز خوب بده. پس به شرط داشتن SMT کلوز بالای این در واقع CST و بالای این FVG ما میتونیم ادامه حرکت رو توی سه شنبه و چهارشنبه به سمت این بای ساید در واقع ترید بکنیم. پس کلا دوستان باید صبر کنیم روز دوشنبه برای ما تکلیفش رو هم در شاخص راسل و هم در شاخص داو جونز مشخص بکنه تا ما با یک بایوس با احتمال برد بالا روز سه شنبه و چهارشنبه تصمیم به ترید خودمون بگیریم. خب این تحلیل من و نظر شخصی من طبق سبک ICT روی این دوتا شاخص بازار بورس امریکا که خیلی هم با هم دیگه در واقع نزدیکی در حرکت تکنیکال دارند رو شنیدید. انشالله اگه فرصت خوب معاملاتی روز سه شنبه و چهارشنبه روی این دوتا شاخص من داشتم براتون ضبط میکنم. شبتون بخیر، یا علی مدد و خدا نگهدار.